آقا شما رو خیلی دوست دارن. باشه. نه این جدی دارم میگم. قربونم برم. جان؟ قربونم برم. قربونم برم. نه روحانیت رو که دوست دارم ولی شما رو اصلا یه جور ویژه‌ای دوست دارم. فضای مجازی رو بکنم گواه این مدعاست. روحانیت در طول تاریخ همچین بالا پایین داشته ولی همیشه محبوبه، چون در همه ادیان و مذاهب روحانی نقش اون یه نقشی هست در دلهای مردم دیگه بالاخره. حالا بعضی وقتا بالا پایین داره. یک چیز از چه بگم، حالا که خود اصلا منو میاری به حرف واقعا فکر می‌کنید من کاره‌ای ام؟ نه واقعا فکر میگه منو میاری بعد کلا مسئولیت همه حرفا از اینجا بعد میفته گردن من. آره یه بعد چیزی میگه یادم میاد گذاشتن تو فضای مجازی که مجری نمیذاره حرف بزنی. آره نمیذاره این آقا باید نمیذاره حرف بزنی. عرضم بزرگ شما که در مورد محبوبیت روحانیت این یادم اومد که یکی از هملباسای ما میگفت که من برای منبر دعوت شدم یکی از این شهرهایی هست همدان اهواز کجای هندونای خیلی شیرین و خوبی جنوبه کنم اهواز باشه. میگفت که من از منبر آمدم ببین چقدر مردم واقعا علاقه دارن. گفت آمدم پایین 2 تا جوون آمدن گفتن حاج آقا تو فصل هندونه آمدی برای شما هندونه آوردن پذیرایی؟ گفتم نه مگه الان فصل هندونه است؟ گفت بله الان هندونه ها رسیده باید واجبه بیای من ببرم دی هندونه بهت بدم. گفتم خب بریم دیگه. خداحافظی کردم. ما آمدم بیرون دیدم که نشستن تو موتور دو پشته. گفتن آقا بیشین. گفتم با موتور اینجوری 3 پشته با لباس بده؟ گفتن نه دیگه ما اینجا تو روستا همینجور میریم بیشین آقا بریم هندونه بخوریم. نشست عقب موتور من سوار کردن گفت گاز گرفتن بردن تو بیابون سر زمینای هندونه. یک هندونه ای آورد میگفت بزرگ شیرین قرمز. گفت چاقو زدن و قاچ کرد. گفت بخور. گفتم قاچ اول برداشتم بخورم دیدم از دور یه مردی یه چوب بلند دستش با 2 تا سگ دارن به سمت من میان. گفت تای جوونا چشمشون بو افتاد پریدن ترک ما. گفت حاجی بپر ترک که بریم دردیم. گفتم بابا کجا بریم مگه مال شما؟ گفت نه بابا زمین ما کجا بوده؟ برده بودنش سر زمین مردم. چقدر محبوب. ولی بالاخره محبوب که هست محبوبی بوده. از محبوبیت دیگه میخواد بالاخره پذیرایی کنه هر جوری هست.